قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. یعنی آدمی که نماز میخوند قبل وجهی یعنی رو بر روی وای به چی است الله سبحانه و تعالی بدن به این به حدیث صحیحین حدیث ابن عمر آورد اذا قام احدكم الى الصلاه فلا يبصقن قبل وجهه معنی یبصقن یعنی بصاق توف نکند کسی که اگر نمازنده باشد نمازنده فلا یبصقن قبل وجهه یعنی رو بر روش یعنی پیشش به توف نکند پیشش به توف نکند و كذلك طرف راستش به چه توف نکند یعنی فإن الله قبل وجهه برای که روبرویش به کی است الله سبحانه و تعالی لیکن اجابت فکر یعنی طرف راستش به یا که تحت قدمی طرف چی به تگی قدمش به یعنی حتی بیرون نماز بم یعنی سنننده زیاده اومده ای که حتی بیرون نمازندم چه طرف قبله به فقط طرف قبله به توف کردن ممکن نه طرف راست به طرف قبله نه طرف راست به ممکن نه ابدا طرف چی به ممکن نه یعنی یعنی چه طرف چپ به توف میکرد حتی خارج نمازنده هم چه طرف قبله به چی کردن گفتیم توف کردن چه درست نه یعنی چیز حتی خارج نمازنده چه درست نه یعنی گجاب تو فکر نه ممکن نه ممکن نه میگرده طرف چپ به توف میکنه یعنی فهمید دونا این بین نماز بیانه عیزتی حرمتی وایت یا کابل تمرین نعم یعنی بین نماز بیانه طرف قبله به ممکن نه یعنی نهی اومده این چیز Durun namazda iyi vasıtası eğer Ergun Şahit'in çıkmadan beri taraf çapta tutmayın. Eğer taraf çapta olduğum boşa Rosçu olduğum boşa نه راست به نمیکند طرف چپ یعنی مندیل میگیرد و مندیل به توف میکند یعنی فهمید چی به مندیل است که سالفیت کنه چی کرتش میگیرد رومالش میگیرد توقش سالش میگیرد سالش بچ میکند یعنی توفش سالش به میکند به نمیکند یعنی Akkor şart çıkardı ona. نه Peki yani bu zol erçi vasıtasına şey diyorum tarafı dest çaba. Tıktıkla Allahu billahi şeytan. این چیز یعنی عادت نشود این چیز عادت نشود نه که فقط 24 ساعت 5 وقت نمازنده فقط کار چکن نه وسوسه که اومد آدم چی میکند یعنی وسوسه دور میکند از خود این نشود که هر با این شبت تو وسوسه اومدن میکرد یعنی اصل یعنی چی وسوسه از خود دور کردن فهمیدید وسوسه چی میکنی یعنی دور میکنی اومده که تو کردن نه اگر دیدی که همین آدم مثلا یعنی یک بار دو بار مثلا اما هر روز هر مثلا چیز نمازنده این چیز درست نه یعنی این چیز به آدم نمیبرد که آدم دیوونه میکند این چیز این به نظر نمیکند یعنی برای که شیطان دائم حدیث مثلا حدیث صحیحین در موطا امام مالک اومده ای که چی میکند یعنی وقتی که اذان شود شیطان میگریزد تو گشته میبیاد قامت شد بو میگریزد وقتی نماز بکه در اومدی تو با گشته میبیاد چیکار میکند اتذکروا کذا و کذا سن میبیاد یادت به هر چیزی کردگی خودی سهوی شدگی چیزای گم کردگی چیزایی که نیافتگی چیزای همیشه چی یادت به میبیاره کذا شده یعنی علمانده یعنی شهود و همین چی وسواس چی شیطان میبیاد تو چی میکند وسواس میکند همین خیلی کرده این حالتند آدم چی استرسال نمیکند استرسال یعنی به شیطان دوام نمیدهد مباشرتا باید که چی کند این راه قطع کند یعنی این راه چی میشکند یعنی نمونه شیطان برای نتیاد یعنی این چیز نعم یعنی این چی بدست یعنی از شاهد این حدیثند چی طرف قبله به توف کردن ممکن نه طرف راست به ممکن نه این نما چی طرف چپ به شیخ میگوید یعنی چی اگر مثلا کوچه صحرا باشه کوه مثلا یا دشت به خیر نه زمین به خاک به تو خاک به توف میکنی اما داخل مسجد به نه که مثلا مسجد به ساده توف میکنی حالتند چی یک مثلا چی مندیل میگیری یا لباسات به یا سالات به یا یک رومالات به توف میکنی مسجد به توف کردن ممکن نه مسجد به توف کردن یعنی این چیز مثلا چی گفتیم یعنی یکی از چی میشه یعنی از کبایر یکی کبیره یعنی چی میشه گفتیم یعنی این یعنی خطیئه گناه انسان میشه مسجد به توف کردن این خطیئه یعنی فهمیدید این خطیئه گناه حساب میشه یعنی مسجد به توف کردن برای من این حمل میکنیم چی بیانه خارج مسجد بیانه بسیار گفت مثلا تو چنده دیوال مسجد مثلا نزدتنده دیوال طرف چپتنگ دیوال پاست مثلا میتونی چیکار کنی یعنی توف کنی بیرون دیوال به این حالتنده میشه اما داخل مسجد نیست یعنی مسجد به توف کردن این درست نیست
نعم قبل وجهه يعني أمامه يعني پیشش به تفنه کند ولله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله يعني روی الله سبحانه و تعالی. یمینه در روایت بخارینده چی اومد برای که راست چنده که ای ملک ای ملک ای فرشته ای پیش به نکند پیشنده الله تعالی راستش به تفنه کند برای که راستنده که ای ملک ای فرشته ای. ولأن اليمين أفضل من الشمال راست لا شك راست چیه شرفتر شرفش زایدتر از چی از چپ فيكون يسار أولى بالبصاق ونحوه برای همین یعنی چی توف کردن که جواب میشه یعنی طرف چپ. اینجا اندتونه گفت که مثلا چی اگر مسجد باشد گفتم اگر آدم مسجد انده باشد یعنی چی توفش چی میکند همین یک متاع به یا که مثلا مندیل به یا که لباسش به سون چی میکند و یا حکم مثلا چیکار میکند یعنی میگرد چی میکند یعنی حق میکند یعنی حق به چی میکند یعنی با ناخنش مثلا چی میبروند یعنی با ناخنش میبروند حتی تزول صورت البصاق تا که یعنی اثرش میموند که بصاقه تا که اثرش چی کند یعنی نیست.